مامان من نمیتونم با اون ازدواج کنم. خواهش میکنم مامان این لطفو در حق من بکن لطفا. فقط همین یه بار رو با بابا حرف بزن. داری به چی فکر میکنی خواهر؟ هیچی، فقط داشتم فکر میکردم چه نقشه هایی که برای پسرم داشتم، آرزوهای دور و درازم که همش به خاطر این تصمیم عجولانه اون به باد رفت. بلش کن. این چیه دستت؟ یکم جواهرات قدیمی داشتم، گفتم که بیارم ببینیشون. برای زهرا نگهشون داشته بودم، فکر کردم بیارم ببینیشون. اینو دارم و اینجا رو ببین. اینو ببین. چقدر طراحی این جواهرات قدیمیه، ببینش. همینو بده زهرا بندازه. یکی دیگه هم دارم، اینو ببین. وزنشون زیاده، قدیما اینطوری سنگین می ساختن. دخترای امروزی میگن یه زنجیرم کافیه. آره این خیلی قشنگ. این یکی هم هست. خب پس بگو همینو بندازه. هنوز هیچ تدارکی ندیدم، اما مشخصاً دیگه باید عروسا آماده کنی. متشکرم خواهر.